چطوری داده هامو تو اکسل وارد بکنم، چجوری فونتش و سایزش و رنگ نوشته هامو تنظیم بکنم، یا اصلا جدولمو چجوری ترسیم بکنم توی اکسل. با ما همراه بشید تو این ویدیو جواب این سوالا رو بهتون میگیم. دوستان خوبم سلام، من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانش پیشه. دومین ویدیو از آموزش اکسل رو در خدمتتون هستم. میخوایم توی این جلسه با پنل فونت و پنل الاینمنت از سربرگ هوم آشنا بشیم. بریم و دسکتاپ هم رو با شما شیر بکنم. خب جلسه قبل ما با محیط اکسل آشنا شدیم و قسمت‌های مختلفش رو شناختیم. یاد گرفتیم که این بالا یه سری سربرگ‌های مختلفی وجود داره و روی هر سربرگ که کلیک بکنیم دستوراتی که روی روبان قرار دارن تغییر میکنن. توی سربرگ هوم ما یک پنل فونت داریم. توی پنل فونت دستوراتی که مربوط به تنظیم نوع نوشتمونه، یعنی دستخطمون در واقع قرار گرفته. مثلا توی این قسمت بالا اگر من این منو رو باز کنم یه سری فونت میبینیم که اینا نوع نوشتمون رو تغییر میده. فرض کنید من اول بیام این چند تا دیتا وارد این سلول هامون بکنیم. اینجا بنویسیم name، اینجا بنویسیم age مثلا، اینجا بنویسیم phone number. حالا یه دونه این شیتمون انگلیسیه، از چپ به راست انگلیسی وارد میکنیم، یه شیت هم فارسی کار میکنیم. خب الان ببینید من روی نیم اگه کلیک بکنم و این منو رو باز کنم، هر کدوم از این فونت ها رو که موسم روش قرار بگیره نوع نوشته و دستخطمون تغییر میکنه، فونتمون عوض میشه. بر اساس اون سلیقه خودمون میتونیم که از این فونت ها رو انتخاب بکنیم. حالا اگه نوشته فارسی بود طبیعتا باید فونت فارسی انتخاب کنیم. گزینه کناریش سایز نوشته ها رو تغییر میده. الان سایز پیش‌فرضش 11، من میتونم بذارم 14، بذارم 16 و 18، ولی معمولش 12 یا 14 دیگه. خیلی بزرگ نمی‌کنیم یا خیلی ریز نمی‌کنیم. ولی اگه اطلاعاتمون خیلی زیاد بود اون وقت میتونیم از سایزهای کوچیک‌تر هم استفاده کنیم، مثلا 8 9. اگه با ورد کار کرده باشین این دستورا براتون آشناه. حالا علاوه بر اینکه من اینجا میتونم انتخاب کنم، میتونم عدد دلخواهم هم تایپ کنم. مثلا 12 بعدی شده 14، 13 نداره، من همینجا 13 رو تایپ میکنم، اینتر میزنم، سایزش میشه 13. دو تا گزینه کناری increase font size و decrease font size هست، اضافه کردن و کم کردن سایز نوشتمونه، که به جای که بریم این منو رو باز کنیم و انتخاب کنیم میتونیم دونه دونه روش کلیک بکنیم تا سایز نوشتمون بزرگ بشه، یا دستور کناری سایز نوشته رو کوچیک میکنه. حالا بذارید بزرگش کنیم. وقتی که بزرگش میکنیم میبینید که دیگه سلول ارزش کوچیکه، نوشته توش جا نشده. نکتهش چیه؟ کافیه که موسمون رو بیاریم آخر ستونمون وایسیم، اینجا که نوشته A در واقع بین A و B وایسیم، شکل موس تغییر میکنه. الان اینجا یه شکل، روی این دوتا بین این A و B روی خط که وای میسته شکلش تغییر میکنه. به این صورت که در اومد موسمون دبل کلیک میکنیم، اندازه اون نوشته ستون رو تغییر میده. الان H توی ستون B کوچیکه، من دوباره اگه بین B و C موسم رو نگه دارم و دبل کلیک کنم، سایز ستونم به اندازه H تغییر کرد، به اندازه H. C و D همینطور. خب حالا فرض کنید که من سایز نوشته هامو تنظیم کردم، همشون رو به این یه سایز بذاریم دیگه، بذاریم 16. دوباره این دبل کلیک ها رو باید انجام بدم تا سایز ستون مناسب تغییر کنه. اگر بخوام نوشته هامو ضخیم بکنم، بولدشون بکنم، نوشته رو انتخاب میکنم، اینجا دکمه بولد رو کلیک میکنم، روشن میشه و نوشته یه ذره ضخیم تر میشه. کلیدای میانبرش، یعنی کلیدای ترکیبیش کنترل و بی
از کیبورد با هم فشار میدیم بولد روشن میشه. دوباره یه دور دیگه اگه فشار بدیم کنترل و وی رو خاموش میشه. دستور کناری ایتالی که نوشته ها رو کج میکنه، کنترل و آی رو با هم فشار میدیم نوشته های ذره مورب میشه. دوباره اگه کنترل و آی رو فشار بدم خاموش میشه. رو خودش هم میتونیم قاعدتاً کلیک بکنیم روشن بشه و بار دیگه خاموش میشه. گزینه بعدی کنارش آندرلاین، زیر نوشته هامون خط میکشه. یه فلش کوچیک هم داره که یه دونه خط ساده، آندرلاین یا 2 تا خط. حالا من اول آندرلاین ساده، میبینید که الان زیر نیم یه خط کشید. حالا دابل آندرلاین رو کلیک میکنم، خطش 2 خطی شده. گزینه بعدی رو بذارید بریم تو شیت فارسی بهتون بگم. بریم دستور بعدی. این دستورمون دستور فیل کالر هستش. هر سلولی رو که انتخاب بکنیم از رنگ‌های موجود میتونیم انتخاب کنیم تا اون سلول از این رنگ پر بشه. کل سلول رنگی میشه. حالا من میتونم یه ناحیه رو انتخاب کنم و اون ناحیه رو کلاً بهش یه رنگی بدم. کناریش فونت کالره، یعنی رنگ خود نوشته. فون نامبر رو انتخاب میکنم و رنگش رو قرمز میکنم. خب این حالا انگلیسی بود. ما شیت اردیبهشتمون تو جلسه قبل یادتونه فارسی بودش. بیایم اینجا یه سری اطلاعات فارسی وارد کنیم. مثلا من توی سلول A1 کلیک میکنم و مینویسم ردیف. لازم نیست دوستان دبل کلیک کنین. خیلی از بچه‌ها من میبینم که دبل کلیک میکنن توی سلول ها تا بخوان اطلاعاتی وارد کنن. نیازی نیست، یه دونه کلیک کنید کافیه. اینجا مینویسم نام کالا. حالا بازم لازم نیست هی موضوع بگیریم بریم رو خونه بعدی کلیک بکنیم. میتونیم کلید تب رو بزنیم. کلید تب از کیبورد به ترتیب حرکت میکنه میره روی ستون بعدی. یعنی من الان روی B1 هستم میره روی C1. مثلا بزنم قیمت واحد. دوباره تب رو میزنم مینویسم تعداد. دوباره تب رو میزنم مینویسم قیمت کل. یه تب دیگه مینویسم. این تب رو با اون تب اشتباه نگیرید. اینا تب ها یا زبانه ها یا سربرگامون هستن. این تبی که دارم میگم کلید تب از کیبورده. خب اینجا مینویسم تخفیف. دوباره حالا به جای تب میتونید از این فلش های کیبورد هم استفاده کنید دیگه. فلش های چپ و راست با این راحت میتونید حرکت کنید. تب فقط این میره ستون بعدی. اگه بخواید برگردید عقب با فلش ها میتونید برگردید. اینجا مینویسم قیمت بعد از تخفیف. حالا اگه بخوام بیام پایین اینتر رو اگه بزنم میاد یه خونه پایین تر. دوباره چپ و راست رفتنش رو با همون فلش ها میخواین انجام بدید راحت تره. میام پایین 1 2 3 4 با فلش میام پایین یا با اینتر. نام کالا فرض کنید که کتاب درسی، کتاب کمک درسی، CD آموزشی، اینجا مثلا خودکار. پس روی هر سلولی یا کلیک میکنم یا با این فلش ها حرکت میکنم روی اون سلول و تایپ میکنم. همین. حالا یه سری نکته اینجا با هم بررسی کنیم. اولا که ببینید CD آموزشی به چه صورت شد. اول نوشته آموزشی بعد نوشته CD. خب این یکی از دستوراتی که میاد توی پنل الاینمنت. خب پنل الاینمنت بیشتر مربوط به ترازبندی نوشته ها، محل قرارگیری نوشته ها، تنظیمات خود سلول ها هستش. پنل فونت بیشتر رنگ و سایز نوشته ها بود. خب توی پنل الاینمنت ما اینجا یه دستوری داریم. اگر فلشش رو باز کنیم 3 تا گزینه داره: left to right، right to left و context. left to right برای نوشته هایی که فقط انگلیسی هن. right to left برای نوشته هایی که فارسی هن یا ترکیب فارسی و انگلیسی هن. context یعنی خود اکسل با توجه به زبانی که ما انتخاب میکنیم، مثلا فارسی رو داریم تایپ میکنیم یا انگلیسی تایپ میکنیم، خودش متوجه بشه. معمولا ما رو کانتکست، چون پیش‌فرضش رو کانتکسته، مشکلی برامون ایجاد نمیکنه و ما با همین کانتکست پیش میریم. الان ببینید همه اطلاعاتی که من وارد کردم، ردیف، نام کالا و بقیه اطلاعات رو کانتکست بود.
مشکل ایجاد نشد. اما زمانی این ایراد خودش رو نشون میده که ما انگلیسی و فارسی با هم داریم مینویسیم، مثل اینجا سیدی آموزشی. تو این حالت بهتره بریم و رایت تو لفتش بکنیم که این درست بشه. بعضی وقتای دیگه مثلا اینجوری پیش میاد که ما نوشتیم یک نفر ولی نفر یک نشون میده. تو همچین حالتایی هم باز نیازه که بیاین و رایت تو لفتش کنیم. خب این یه قضیه. حالا اول طبق اطلاعاتی که یاد گرفتیم این جدولمون رو یه خورده ظاهرش رو درست کنیم، قشنگش کنیم. کل اطلاعات هم انتخاب میکنم، کافیه که رو خونه اول کلیک کنم و با موس بگیرم بکشم. حالا یه چند تا ردیفم بیشتر گرفتم. اول فونتشون رو میاریم، فونت فارسی انتخاب میکنیم، مثلا فونت بنازنین. سایزشون رو میارم میذارم روی 14. این قسمت ردیف رو انتخاب میکنم، همش رو میذارم مثلا این رنگ. بذارم این پررنگ‌تر بذارم، نوشته هاشو سفید کنم. نوشته ها سفید و فارسی. حالا اگه کلش رو انتخاب کنم، این گزینه که اینجا بهتون گفتم تو شیت فارسی بگم، این کادر جدول میخوان درست کنیم، بوردر یا کادر. ببینید باتم بوردر رو اگه انتخاب کنم فقط میاد پایین اون قسمتی که انتخاب کردم خط میکشه. مثلا اگر من فقط توی یه سلول انتخاب کنم و باتم بوردر رو بزنم فقط پایین اون سلول خط میذاره. اگر که بقیه‌اش هم همینطوره، تاپ بوردر فقط بالا، لفت فقط چپ و رایت فقط سمت راست کادر میندازه. برای زمانیه که ما فقط میخوایم یه قسمتی از سلولمون کادر داشته باشه. نو بوردر یعنی اصلا کادری نداشته باشه. این گزینه برای ما خوبه. آل بوردر ما میخوایم همش کادر داشته باشه. آل بوردر رو میزنم. الان همه سلول هایی که انتخاب کردم اومد داخل جدول، اومد داخل کادر. دیگه دور تا دور همه سلول ها برای ما کادر گذاشته. حالا گزینه های دیگه هم داره، مثلا outside فقط بیرون اون سلول هایی که انتخاب کردیم رو کادر بذاره. الان اگه اینو انتخاب کنم و outside رو بذارم میبینید که فقط بیرونش رو کادر کشید. یا گزینه بعدیش thick outside border زخیمش میکنه. خب این حالا کلا بحث کادر. اگه مثلا بخواید دستی کادر بکشید، اینجا درو، علامت مداد کشیده، اینا دستی میکشه. یا ایریز برای پاک کردن کادریه که کشیدین. پایین‌تر میتونید رنگ کادرتون هم انتخاب کنید، مثلا حتما مشکی نباشه، بر اساس سلیقتون هر رنگی که میخواین. مثلا من اول این رنگ رو انتخاب میکنم، الان مداد ظاهر شد. اگه با مداد بخوام کار کنم باید دونه بدونه اینا رو بکشم، ولی چون سخته کلید اسکیپ رو میزنم از کیبورد که از این مداد خارج بشه. دوباره کلش رو انتخاب میکنم، رنگش رو که قبلا انتخاب کرده بودم دیگه، میام دوباره آل بوردر میزنم. الان همه سلول ها با رنگ انتخابی من کادر دار شد. یا حتی ضخامتش رو اگه بخواید تغییر بدین توی لاین استایل میتونید خدشین کنید، میتونید ضخیم‌تر بکنید و این استایل هایی که آماده اینجا هستش. بقیه‌اش هم که دیگه فقط استایلش رو داره تغییر میده، ضخیم باشه یا دو خطی باشه، بالا یا پایین باشه. خب پس این بحث پنل فونت. حالا بریم تو پنل الاینمنت. با این گزینه رایت تو لفت آشنا شدیم. اگر یه جا انگلیسی و فارسی نوشته‌تون با هم بودش یا عدد و نوشته با هم بود، از رایت تو لفت میتونید کمک بگیرید. این 4 تا در واقع این سه تا پایین 3 تا بالا میشه 6 تا. این 6 تا دستور محل قرارگیری نوشتمونه توی سلول. فرض کنید که من الان یه دونه سلول اینجا فعلا اینا رو کاری ندارم، یه دونه اینجا سلولمو بزرگ کنم، مثلا این پیو اینجا یه ذره گرفتم کشیدم این بزرگتر شد، از اینجا میتونم یه ذره بگیرم بکشم این پی بزرگتر شه. یه دونه متن اینجا بذارم، مینویسم آزمایشی. خب الان این متنی که اینجا نوشتم با توجه به این 6 تا گزینه میبینید که کجا هستش. اولا که این
سمت راسته و طبق این پایین قرار گرفته. روش که وای میستم اسمش میاد bottom align، یعنی تراز پایین. اینم که نوشته align right، تراز سمت راستمون. خب این سه تا مربوط به در واقع حرکت عمودی نوشتمونه. این پایینه، این میاره وسط، این میاره بالا. این سه تا حرکت افقی نوشتمونه. این سمت راسته، این میاره وسط، این میاره چپ. مثلا من میتونم بذارم هر دو حالت رو روی وسط که کامل وسط سلول قرار بگیره. خب این گزینه بعدی اورینتیشن یا جهت نوشتمونه. اگه فلشش رو باز کنم میبینید که میتونیم زاویه بدیم به نوشتمون. مثلا اینو قطری نوشت، حالا تو جهت‌های مختلف، یا حرف عمودی بنویسه. حالا اینجا دیگه جا نشده، میبینید چند تا حرفش دیده میشه. یا بازم عمودی باشه ولی دیگه حرف به حرف نباشه، عمودی باشه ولی جهتش فرق بکنه. اینا رو میتونید خودتونم با امتحان کردن پیدا بکنید، نکته خاصی نداره. این گزینه آخر فرمت سل الاینمنت رو اگه بزنیم یه پنجره باز میشه. این ساعت رو میبینید دقیقا ما میتونیم بگیریم با دست بکشیم و زاویهش رو اینجا تغییر میده، یا اینکه خودمون زاویه دلخواه رو وارد بکنیم. هر زاویه‌ای که اینجا بدیم و اوکی بکنیم نوشتمون طبق اون زاویه اینجا ظاهر میشه. ما تنظیمات جزئی تری هم داره ولی ما فعلا نمیخوایم خیلی ریز بشیم تو جزئیات، بیشتر میخوایم با کلیت اکسل آشنا بشیم و به مرور زمان جزئیات هم بین درسامون گفته میشه. خب پس اینجا این سلول رو من اصلا کلا دیلیتش کنم. اینجا رو میام دبل کلیک میکنم که برگرده به حالت اول. یاد گرفتیم که اگر بین خطوطمون مثلا بین H و I وایسم دبل کلیک کنم سلول H هم اندازش درست میشه، یا بین G و H دبل کلیک کنم سلول G اندازش مطابق با نوشته که داخلش وارد شده تنظیم میشه. اما فرض کنید که من نمیخوام اگه اینجا دبل کلیک کنم این قیمت بعد از تخفیف ایرادش رو برطرف کنم، این G1 خیلی ارزش نسبت به سلولای دیگه بزرگتر شده. یک کنترل و زد میزنم که برگردیم عقب. یه راه دیگه داریم توی همین قسمت الاینمنت، ما دستوری داریم به اسم رپ تکست. اگه من الان کلیکش بکنم چی کار میکنه؟ شبیه کار اینتر توی ورد. ما تو ورد وقتی یه چیزی مینویسیم اینتر میزنیم میاد سر خط، ولی اگه تو اکسل من توی یه سلول چیزی بنویسم بعد اینتر بزنم میاد سلول پایینیش. خب پس چیکار کنم؟ از رپ تکست استفاده کنم. الان به جای اینکه این خونه رو بیاد ارزش رو زیاد کنه اینتر زد چند تا و چند خطش کرد. این دیگه سلیقه شما که دوست دارید در واقع چند خطی باشه نوشته هاتون، یا ترجیح میدین عرض سلول زیاد باشه و کل نوشته داخلش جا بشه. خب اینجا من کنترل زد زده بودم. اینم از این دستور. حالا الان توی این کتاب درسی و کتاب کمک درسی هم اتفاق میفته. هم میتونم بین B و C دبل کلیک کنم به اندازه بزرگترین نوشته، یعنی کتاب کمک درسی این ستون بزرگ میشه. ببینید هم میتونم چیکار کنم؟ هم میتونم رپ تکست رو بزنم چند خطی بشه. حالا من اینجا ترجیح میدم دبل کلیکش کنم. این CD آموزشی هم کلیک میکنم میارمش سمت راست که همه نوشته ها سمت راست باشه. اینا رو همه رو کلیک میکنم میذارم وسط. و این ستون H اضافه است. اینو میام روی H وای میستم. ببینید موس وقتی که روی سلول هاست شبیه به اضافه است. وقتی میاد روی حروف ستون ها یک فلش مشکی کوچیک رو به پایین میشه. اینجوری اگه کلیک کنم کل سلول انتخاب میشه. حالا میتونم دیلیتش کنم. راست کلیک دیلیت. و میمونه این گزینه مرج اند سنتر. فرض کنید که من اینجا مثلا چند تا سلول رو با هم انتخاب کنم. این چند تا رو از J3 تا L4 این چند تا رو با هم انتخاب کردم. یه چیزی بنویسم توش اول. حالا الان چند تا رو با هم انتخاب کردم. اگر همین مرج اند سنتر رو بزنم، مرج یعنی ادغام کردن، یکی کردن، سنتر هم یعنی بیاره وسط دیگه. الان تمام این سلول ها رو با هم یکی کرد و آورد نوشته رو وسط. البته افقی آورد وسط دیگه، عمودی اگه بخواد باید از اینجا خودمون عمودی هم بیاریم وسط. اگر
که چند تا کنترل زد بزنم برگرده. حالا یه نکته هم اینجا بگم تو پرانتز، روی نوار ابزار دسترسی سریع ما یه دستوری داریم به اسم آندو، تو پرانتز نوشته کنترل زد، یعنی برگردونه به عقب. یه سری کارا کردین دوست نداشتین میخوان برگردین عقب، کنترل و زد رو بزنین یه مرحله میره عقب، اگه چند بار بزنین چند مرحله میره عقب. خب کنارش هم باز یه دونه فلش داره اسمش ریدوه، دوباره برمیگردونه اون چیزی که کنترل زد زدین و دوباره با ریدو میتونین برگردونین، کنترل و وای. پس این دوتا رو تو ذهنتون بسپارین، کنترل زد برمیگردونه عقب، کنترل وای دوباره اون چیزی رو که کنترل زده بودید رو براتون میاره. خب پس برای اینکه دوباره برگردیم به مبحثمون گفتیم اگه چند تا سلول رو انتخاب کنیم مرج سنتر بزنیم همه اون سلول ها با هم یکی میشه، نوشته میاد وسط. اگر فلشش رو باز کنم گزینه اولش مرج سنتره، گزینه دومش مرج اکراسه، یعنی کل این سلول ها رو با هم یکی نمیکنه، ردیف به ردیف یکی میکنه. الان اگه اینو بزنم ببینید چه اتفاقی افتاد، این سلام توی این ستا با هم شده یکی. اگه رنگش کنم وقت متوجه میشین که این ستا با هم یکی شده. زیری هم همینطور، یعنی به اندازه 3 تا ردیف برام سلول هاشو اینا رو با هم یکی کرد. مرج دوباره همون مرج دیگه سنتر، یعنی مثل گزینه اوله ولی سنتر نمیاره. اینا رو من انتخاب میکنم، مرج میکنم، ببینید همه رو با هم یکی کرد ولی نیاوردش وسط. و آخری هم که آن مرج، یعنی دوباره از حالت مرج خارجش میکنه. الان اگه من بوردر بکشم اینا رو میبینید که همشون بوردر داره، یعنی دیگه با هم دیگه یکی نیستن. خب پس ما تو این ویدیو اومدیم تو سربرگ هوم و 2 تا پنل رو صحبت کردیم. پنل فونت دستوراتی برای تنظیم قلممون هست، تنظیم نوشته هامونه، مثل فونتش، مثل سایز نوشته ها، مثل ضخیم کردن یا بولد، کچ کردن، مورب کردن یا ایتالیک، کادر کشیدن دور سلول ها، رنگ کردن سلول ها و رنگ خود نوشته ها. پنل الاینمنت تنظیم محل قرارگیری نوشته هاست تقریبا، که حالا نوشته ها کجا قرار بگیرن، چپ، بالا، پایین، سلول ها رو با هم یکی کنیم یا نوشته هامون رو چند خطی کنیم. 2 تا گزینه هم اینجا هست، این 2 تا هم جا انداختیم با هم بگیم و ویدیومون رو تموم کنیم. یه نوشته داریم مثلا اینجا سلام، ببینید یکیش تو رفتگی ایجاد میکنه اینکریز، یعنی ایجاد میکنه زیاد میکنه تو رفتگی رو، دیکریز اینتنس یعنی تو رفتگی رو کم میکنه برمیگردونه سر جاش. فقط زمانی که شیتمون فارسیه این 2 تا برعکس، یعنی فارسی و انگلیسی این 2 تا برعکسن دیگه، دیکریز و اینکریزشون با هم جابجا میشه. الان من اینو میزنم ببینید سلام یه ذره اومد توتر، یکی دیگه بزنم میاره توتر، هی داره فرو رفتگی ایجاد میکنه. مثلا کتاب کمک درسی میخوام نچسبه خیلی به خط، یه دونه تو رفتگی براش ایجاد میکنم. میتونم کل نوشته ها رو انتخاب کنم، یه تو رفتگی ایجاد کنم. اگرم دوست نداشتم خواستم تو رفتگی رو برگردونم سر جاش، با دیکریز به این شکل. خب اینم نکته پایانی بود. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. لطفاً اگر سوالی دارید برامون کامنت بذارید، حتما ما سوالاتتون رو جواب میدیم. اگه نیاز باشه برای جواب دادن به سوالاتتون ویدیوی جداگونه میگیریم. ممنون میشم که این ویدیو رو لایک هم بکنید. موفق باشید و خدا نگهدار.